اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه میبرم به خداوند از شیطانی رانده شده. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت باره. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بگو پناه میبرم به پروردگار صبح از شر آنچه آفریده است و از شر تاریکی هنگامی که گسترش می‌یابد، از شر آنانی که در گره ها می‌دمند و از شر هر حاسدی چون حسد می‌ورزد. صدق الله العظیم. خداوند راستگوی بزرگ است.